را از سایر اقوام سردار ملی ایران نادرشاه افشار ارادت خاصی به قوم بلوچ داشته، به طوری که میر بولان ریگی و میخان براهویی را به فرماندهی لشکر ایران در جنگ با هند منصوب نمود. ابوحت و مردانگی قوم بلوچ آنچنان نادر را متأثر ساخت که وی دختر خان میر مبارکی، یکی از حاکمان بزرگ بلوچ را به همسری خیش درآورد و حکومت مکران را به پدرزن خیش خان میر مبارکی واگذار نمود. در جنگ با هندوها پس از آنکه نادر در نبرد اول شکست خورد، به منطقه بلوچستان امروزی عقب نشینی نمود. سرداران تیزهوش و با کفایت بلوچ همچون میر بولان ریگی به کمک نادر شتافتند و به وی پیشنهاد کردند به جای اسب از شتران قوم بلوچ استفاده کند. بدینسان جماع سواران غیور بلوچ که بر روی شترهای خود کوره‌های فلزی که درون آن آتشی شعله‌ور بود برپا نمود و به سوی لشکریان فیلهای هندو روانه شدند. چنین منظری فیلها را به وحشت انداخته و آنها رم کرده و سپاهیان هندوستان لگدمال گردیدند.